من گلهمندم زن، تو شدی زن که بسایی سر خود را به فلک. زایش مهر فروزنده ز توست، ناخدا از تو اعانت می جست. تو شدی مادر و بر تخت بهشت، زیر پایت چمن پاک خدا. دست تقدیر به پیشانی تو این بنوشت. زن تو زاینده افلاک شدی، برتر از مادر عیسی صنم پاک شدی. دل تو منبع مهر، منبع نور و امید، منبع عشق و نوید. تو شدی مادر و زایش ز تو گردید پدید. خلقت از مهر تو آمد به وجود، حکم محکم ز سراپرده ایزد تو بود. تو مقامت بالاست، تو مقامت بالاست. تو شدی لایق این نام بزرگ. تو شدی طاهر پروین و فروغ، یا شو رودابه و آرتمیس در آن اوج سترگ. من شدم مرد که تا بار گناهان بکشم، بار بر دوش که تا رنج فراوان بکشم. ایزدم بهر تو آورد مرا، بکشم گاری پرچرخ تو را. تو اگر بوسه گرفتی ز لبم در دم صبح، داغ اون بوسه لبانم سوزاند، مهر زاینده تو بر جا ماند. دور از مکر و ریا گرچه سراسر باشیم، به خدا در ره عشق هر دو برابر باشیم. تو شدی رنجز آزار نهان، به تو بد کرد زمان. نه به تزویر و ریا بلکه عیان، خواستی یک تنه همسر باشی، همسر و مادر و سرور باشی. حرف از اول خط آخر خط بی‌معنی است، چون تویی اول خط یا تویی خود سر خط. اصل سرمشق تویی، نامه من تکراری است، خامه و چامه من بازاری است. تو کجا بشکستی یا چرا بشکستی؟ گر شدی خسته ز دست دوران، خسته تر از تو منم داد و امان. من و تو هر دو به یک ره پوییم، هر دوتا عشق و سعادت جوییم. چون دو بالیم به پرهای خیال، مرغ زیرک چه کند هی نزند هی پر و بال. هر دو بالش چو مساوی باشند، یا چنان افتد و دانی باشند. عالم ملک دگرگونه شود، این چمنزار پر از پونه شود. پس تو بردار قدم، توشه فراوان برگیر، پشت پا بر همه باور دوران میزن. هم انان توسن ما پیش رود، تا سراپرده دل در وطن خیش رود. من و تو ما چو شدیم، به خرد دانش و بینش کمی آگاه شدیم. دوش بر دوش بسازیم دگر بار وطن. تو ببینی همه جا آزادی است، من ببینم همه جا آبادی است. سمن و سنبل و سوری به چمن، تو چو فریاد کنی بار دگر از سر شو. من به ذوق نگهت، من به ذوق نگهت، من به ذوق نگهت باز بیایم به سخن، باز بیایم به سخن.